آلبالو یک آقا. سلام دوستان، امروز میخوایم با هم بریم به بازار تاریخی نلبندان. لطفاً منو همراهی کنین. خب همونطور که میدونین بازارهای محلی که از محبوب ترین جاذبه‌های شهرن، جایی شلوغ و پر از هیاهو که مملو از مردم محلی و خوراکی‌های رنگارنگه و عطر و بوی خاصی داره. یکی از این بازارهای محلی در شهر گرگان از استان گلستان قرار داره. نلبندان در فارسی به معنی بستن نعل اسبه. در واقع در گذشته در راستای بزازان محلی برای نعل زدن به اسبا وجود داشت و کاروانهایی که در این مسیر رفت و آمد می‌کردن اسبای خودشونو برای نعل زدن به این محل می‌بردن. به همین دلیل اینجا به نعلبندان معروفه. چیزی که بازارهای محلی رو جذاب میکنه خوراکی‌های خونگیشه. به غیر از خوراکی‌ها صنایع دستی هم پای ثابت اجناس این بازاره. اگه دوست دارید صنایع دستی نواحی ترکمن و گرگان رو به عنوان سوغات تهیه کنید، بازار نلبندان این فرصت رو براتون فراهم میکنه. در گذشته این بازار یک پارچه بود، اما بعد از ساخت خیابونی در سال 1311 که درست از بازار میگذشت به دو بخش شمال و جنوب تقسیم شد. سبک معماری این بازار به گونه‌ایه که میشه اونو یکی از جذاب‌ترین بازارهای استان گلستان و شمال ایران دونست. این بازار اگرچه قدمتی طولانی داره، اما مثل دیگر بازارهای قدیمی ایران سرپوشیده نیست و در واقع یک راسته پرپیچ و خم داره با مغازه‌هایی با سقف شیروانی که در دو طرفش قرار داره. کیلو چند فلفل؟ غزال 20. مردم شهر هر روز بیشتر مایحتاج روزانه خودشونو از اونجا میخرن. آلبالو یک آقا، آلبالو موجه درجه یک. تست کن ببرا، تست کن ببرا، آلبالو یک. تست کن ببرا، آلبالو موجه، آلبالو یک آقا.
محلی آلبالو محلی آلبالو. چطوره؟ تره‌بارها و میوه فروشی‌ها هر روز سبزی‌ها و میوه‌های تازه می‌فروشن و در این میان بازار ماهی فروش‌ها هم بسیار شلوغ و پویاست. اونچه که این بازار رو از دیگر بازارهای ایران متمایز میکنه سقف بازش هست که احتمالاً به دلیل شرایط اقلیمی و نوع معماری خاص اون زمان بود. این بازار به ویژه در ایام نوروز رونق زیادی داره و بسیاری از مردم گرگان و حتی شهرهای اطراف آجیل سفره عید خودشونو از اینجا تهیه میکنن. دوستای عزیزم، این ویدیو پارت دوم از بازار تاریخی نلبندان هست و پیشنهاد میکنم از پارت اول این مکان زیبا هم دیدن کنید. برای دیدن قسمت اول و کسب اطلاعات بیشتر از این مکان میتونید روی لینک موجود در دیسکریپشن یا بالای ویدیو کلیک کنید. فرنگی درجه یک بهتریناش میگه یه دونه خراب یه دونه پراد جایزش آقا. توت سالم شیرین برا مربا. بهترین توتای گرگان زمین شیرآباد. بوده بیا بهترین شیشه
آدم میتونه ساعتها به رنگ‌های موجود در این بازار نگاه کنه و از دیدن مردم در حال خرید و فروش و صداهاشون لذت ببره.